یاری اگر مخلصانه گرفتار یاری اگر آبرو میگذاری به پایش یقینا خریدار یاری بگو چند جمعه گذشتی ز خوابت چه اندازه در ندبه ها زاریاری به شانه کشیدی غم سینه اش را و یا چون بقیه تو سربار یاری اگر یک نفر را به او وصل کردی برای سپاهش تو سردار یاری به گریه شبی را سحر کردی آنم چه مقدار بیتاب و بیمار یاری دل آشفته بودن دلیل کمی نیست اگر بیقراری بدان یار یاری